سلام علیکم دوستان گرانقدر. باز هم مولا احمد زید در خدمت شماست با کد لغو. دوستا باید داشته باشین کسایی که میخواید کد لغو را پاس کنه حوصله داشته باشید و بار بار تکرار کنین، انشالله در یادتان میمانه و به این قسم نمیشه که یک بار شما یک چیز را خواندین و تیر شین دیگه باید اون کار شود. مطلب ایست که یک چیز تکراری باید باشه. دیگه گپ زدن همه بس است. بیا ببینیم و درسای خود ادامه میدیم. کسایی که میخواید که در این سایت کد لغو را امتحان شبته میتونه که همراه ما از طریق کومنت به تماس شوه و نام سایت به شما میدیم، میتونید که شما باز امتحانتان پاس کنین و در یاد داشته باشین که درسا کلش آپدیت است. 20 اپریل 2021 است. مطلب این است که بیخی جدید است، از سال 2021 درسایش است. دیگه دوستا بیا که با درس خود آغاز کنیم. Cette rue est à sens unique, réponse A. À double sens, réponse B. دوستا سوال این است میگه این سرک یک طرفه است و یا دو طرفه. برای فهمیدن از این به شما عکس کلان میسازم. شما در این قسمت میبینید که اول در دست چپتان موترا کلش روش به طرف مخالف است یا در جهت مخالف است. مطلب این است که موترا از طرف مقابل آمده. حالا چه قسم بفهمیم که از طرف ما هم راه است و یا خیر؟ شما در این قسمت راست میبینید که یک موتر پارک است. امی خودش معنای از این میده که از این جانب ما هم میتونه که موتر بروه. پس این چه قسم است که یک سرک دوبل سانس است. دوبل سانس مطلب است که دو طرف است. دوستا قسمی که به شما به درسای گذشته هم گفتیم، معلومات بیشتر شما میتونین که در طرف راست ازی بخونین. Dans cette zone, les piétons peuvent utiliser toute la chaussée? Oui, réponse A. Non, réponse B. Sont prioritaires sur tous les véhicules sauf face au tramway? Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا سوالی است در این زون شما را قبلا در درسای گذشته گفتم زمانی که یک تابلو چارکنجه می باشه معنای زون میده. خب جز اول این سوال است pouvons utiliser tous les chaussées. یک پیاده رو میتواند که کل سرک و یا در هر قسمت سرک استفاده کنه؟ بله. یک پیاده رو میتونه که در زون 20 یا در زون رکونتر هر قسمت سرک استفاده کنه. Son priorité sur tous les véhicules sauf face au tramway. همه پیاده رو که است حق اولیت داره بالای تمام موترها به جز از کی؟ به جز از تراموی. دوستا واحد ترین موتر میگین یا اراده میگین، هر چیزی که میگین که حق اولیت داره به پیاده رو او چی است؟ او تراموی است. و جوابای درست ما را ای وسیله میگیریم میبینیم که درست است و یا خیر. بله جوابای ما درست است. میریم به سوال بعدی. La signalisation m'autorise à m'engager. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je passe, réponse C. Je m'arrête, réponse D. دوستا سوال شده اشاره به ما اجازه میدهد که ما برویم؟ A. بله. B. Non. C. Je passe. D. Je m'arrête. چون اشاره سبز است میتونین که بروین، ولی مشکل چی است؟ اینجا شما میبینید که مردم در حالت عبور است. پس چی باید کنین؟ از این تیر میشین و یا توقف میکنین؟ پس توقف میکنیم تا که یا تیر شد و بعدا ما شما میرویم. Au passage à niveau, je ralentis, réponse A. J'accélère, réponse B. Je vérifie à gauche et à droite, réponse C. Je m'arrête, réponse D. دوستا سوالی است
که در یک خط ریل رسیدین یا در یک خط ریل. ای من چی میکنم؟ je ralentis. B j'accélère. C je vérifie à gauche et à droite. C je m'arrête. زمانی که شما در یک خط ریل میرسین چی کنین؟ سرعت کم کنین و جانب راست و چپ بتانه درست چک کنین، بعدا تیر شوید. Je souhaite téléphoner. Je m'arrête à droite derrière le véhicule blanc. Oui. Réponse A. Non. Réponse B. Je sors à la prochaine aire. Oui. Réponse C. Non. Réponse D. دوستا سوالی است گفته شده که در عقب از این موتر سفید من میتونم که موتر خود پارک کنم یا توقف کنم؟ نه خیر. je sors à la prochaine aire. من میتونم که خارج شوم در جایی که مثلا به ما شما حق داده شده. چون این اتوقوت است بله ما میتونیم که در اونجا برایم بعدا از تلفن خود و یا هر چیزی که خواستیم میتونیم استفاده کنیم. Je n'ai pas attaché ma ceinture avant de conduire. J'encours une amende, réponse A, un retrait d'1 point, réponse B, un retrait de 3 points, réponse C. دوستا سوالی است میگه je n'ai pas attaché ma ceinture avant de conduire. je encours. کمربند خود بسته نکردیم قبل از دریوری، پس به ما چی مواجه می شود؟ اون امان یک جریمه. بی اون retrait de 1 point 1 پوینت ما را میگیره، اون retrait de 3 points و یا 3 پوینت ما را میگیره. یک جریمه سر ما و شما میه و 3 پوینت ما را میگیرن. در اینجا به شما معلومات پوره داده شده. Le liquide de frein de mon véhicule a une durée de vie limitée, réponse A, illimitée, réponse B. تیل بریک ما و شما دوران محدود داره و یا خیر؟ دوستا خودتان بهتر میفهمین که همه تیل است و یا مبلین است و یا هر چیزی که است در موترها چنج میشه. پس در نظر شما کدامش بهتر است؟ لیمیت است و یا لیمیت است؟ لیمیت است به خاطر یک زمان محدود است، بعدا با شما میتونین که تیل بریک تبدیل کنین. Je peux laisser mon enfant seul quelques minutes dans mon véhicule. Oui. Réponse A. Non. Réponse B. سوال دوستا، سوال هشتم این است میگه میتونم که من طفل خود را برای چند دقیقه در موتر تنها بگذارم؟ دوستا در یاد داشته باشین که طفل هیچگاه در داخل موتر تنها گذاشته نمیتارین. زمانی که شیشه بند باشه، دروازه بند باشه، هوا قید میشه و او خفک میشه، نفسش مطلب قید میشه. پس جواب ازی نخیر است. Un passager mineur recevra une amende s'il n'est pas attaché. Oui, réponse A. Non, réponse B. یک مسافر کوچکسال امکان داره که میگه یک جریمه شود؟ نه خیر. هرگاه که مسافر شما از 18 سال پایین می باشه و کمربند نمی داشته باشه جریمه از زیر دریور میده، ولو اگر پدر و مادرش هم نباشه. کسی که دریور است او جریمه از زیر میده. Je continue tout droit. Je reste dans cette voie. Réponse A. Je change de voie. Réponse B. Depuis cette voie, il est possible de tourner à gauche. Oui. Réponse C. Non. Réponse D. میگه میخواهم روبرو بروم. A. Je reste dans cette voie. B. Je change de voie. در A گفته شده که من امیرای خود که دارم دمی ادامه میدم. بله، چون قاعده راست بر چپ همیشه میگه که شما از قسمت راست سرک استفاده کنید.
Depuis cette voie, il est possible de tourner à gauche. از این قسمت سرک یا از این مسیر سرک امکان داره که به طرف چپ دور بخورم؟ نه خیر دوستا، از این قسمت فقط امکان از این است که شما طرف راست دور بخورین و یا روبرو بروین. پس اینجا جواب از این نه خیر است. Dépasser un cycliste peut être mortel. Pour lui, réponse A. Pour moi, réponse B. En approchant de lui, je ralentis. Oui, réponse C. Non, réponse D. سبقت از یک بایسکل ران امکان داره که مرگبار باشه. با کی؟ با او یا با من؟ با او. En approchant de lui je ralentis. وقتی که با او میرسم من باید سرعت کم کنم و یا خیر؟ بله، باید سرعت کم کنیم. و باید داشته باشین هرگاه از بایسکل ران که شما عبور میکنین، اگر در داخل شهر می باشین 1 متر مسافه میگیرین، اگر بیرون از شهر می باشین 1 متر و 50 سانتی. Pour adopter une éco-conduite, il est préférable d'avoir une vitesse élevée, réponse A, de changer de vitesse rapidement au départ pour ensuite garder une vitesse stable, réponse B, de maintenir les distances de sécurité, réponse C, de réduire la vitesse, réponse D. به خاطر یک ایکوکاندوی ترجیح داده می شود A d'avoir un vitesse élevé که یک سرعت بسیار بالا برین. نه خیر. B de changer vitesse rapidement au départ ensuite garder les vitesses stables که شما عاجل گیرها را تبدیل کنید. بله. C de maintien la distance de sécurité که خوب یک ساحه امنیتی داشته باشین. D de réduire la vitesse و سرعتتان را کم داشته باشین. پس حالا برای شما ایکوکاندوی را میگم که چی است. ایکوکاندوی دوستا چیز را میگه که مثلا ما شما به جای اکسلراتور ندیم، به جای سرعت نگیریم، به جای بریک نگیریم، این را ایکوکاندوی میگه. پس این 3 شرایط ما شما اوکی کردیم. ببینیم که جواب ما درست است و یا خیر. J'alerte les secours après avoir protégé les lieux d'un accident. Oui, réponse A. Non, réponse B. Avant d'aller voir les victimes. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا سوال است. J'alerte les secours après avoir protégé le lieu d'accident. میگم من امی قربانی و یا زخمی را نجات میتهم بعد از اینکه امو ساحه را محفوظ ساختم. پس ساحه را چه قسم شما محفوظ میسازیم؟ محفوظ ساختن ساحه ای است که راه را بند میکنین. مثلا امو مثلث که در داخل موتر شما میباشه، مثلث که به خاطر زمان عاجل استفاده میکنین، 30 متر قبل از یک حادثه میمانین یا از موترتان که در 30 متر قبلا میمانین، او حالت الخت میگه. پس قبل از این که من الخت شوم یا مثال گپ امی کار را کنم باید مساحه را پروتژه کنم. بله. avant de voir le victime، قبل از این که من برم امو قربانی و یا امو زخمی را ببینم، نه خیر. دوستا باید داشته باشین که یک کمک پیچیده است. مطلب این است زمانی که یک حادثه صورت میگیره شما باید استپ بای استپ پیش برین، یعنی قدم به قدم. او چه قسم میشه؟ مثلا اول پروتژه میکنین، باز الخت، باز سکور. با معنای از این که اول ساحه را شما امن میسازین. امن ساختن ساحه چه قسم میشه؟ امو مثلث خطر را میمانین، ساحه را سیف میکنین یا موترتان در قسمت مثلا استاده میکنین که راه بند شوه سر زو. بعدا در قدم دوم شما چی کار میکنین؟ امو ژولیجون، امو واسکت سبز آیا بله امو سبز رنگتان رو میپوشین
و در قدم سوم باز میرین بالای زخمی و زخمی را اگه پت میکنین پت کنین، اگه هر چیزی که لازم باشه همون حالت برش اقدام میکنین. پس این یک حالت امنیتی است. زمانی که شما فست اید یعنی کمک های اولیه را بخونین باز براتون معلومات بیشتر داده میشه. La balise signale, dans la situation 1, un passage à niveau, réponse A, une intersection, réponse B. Dans la situation 2, un passage à niveau, réponse C, un virage, réponse D. اشاره در حالت اول به ما میگه چی را نشان میده؟ A a passage à niveau، B an intersection. دوستا در حالت اول به ما و شما یک خط ریل نشان میده. هرگاه که این قسم یک اشاره باشه و یک خط سرخ داشته باشه به معنای ازی است که این یک خط ریل است. در حالت دوم و عکس دوم که شما میبینین در اینجا هم عین اشاره است ولی با دو خط است. این میگه با ما چی را نشان میده؟ این هم یک خط ریل نشان میده و یا یک ویغاژ، یک گولایی را. نه، این هم با ما یک خط ریل نشان میده. Je viens de démarrer. Ce voyant est resté allumé après que tous les autres se soient éteints. Je rajoute du liquide de frein, réponse A. Je rajoute de l'huile moteur, réponse B. Je desserre le frein à main, réponse C. Je contacte le garagiste, réponse D. دوستا سوال شده؟ همین که موتور خود را روشن کردم تمام اشاره ها گل شده غیر از اینی اشاره. اشاره را شما خوب صحیح متوجه شوین، مثل یک اسکلمیشن مارک یعنی یک ندایه وارس. پس ما و شما چی میکنیم؟ A je rajoute de liquide de frein، مثلا وایکوم میگذاریم یا مایع بریک را میگذاریم؟ نه خیر. je rajoute l'huile de moteur یا موبلاین میندازیم؟ نه خیر. C je desserre le frein، امو هند بریک پایین میکنیم؟ بله. je contacte le garagiste، ما با مستری زنگ میزنم. با جواب درست ما 6. À 90 km/h, la distance de sécurité à respecter est d'environ 9 mètres, réponse A, 30 mètres, réponse B, 54 mètres, réponse C, 93 mètres, réponse D. هر زمانی که سرعت شما 90 کیلومتر بر ساعت باشه مسافه امنیتی شما چقدر خواهد بود؟ 9 متر، 30 متر، 54 متر، 93 متر. دوستا خانه 10 ها را یکن دهن 9 را میگیرین ضرب 6 میکنین چند میشه؟ 54. بعد 54 متر مسافه شما با موتر قبلی باشه. اینجا به شما معلومات بیشترش داده شده. Placer mes mains sur la moitié supérieure du volant à l'extérieur de la couronne permet un meilleur confort de conduite. Oui, réponse A. Non, réponse B. Une meilleure manipulation du volant. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا گفته شده گذاشتن دست ما با دو طرف از اشترنگ به این قسم. شما خودتان در عکس میبینین. با ما اجازه میده چی؟ un meilleur contrôle de conduite. un meilleur confort de conduite ببخشید. یک خوب راحت بخش دریوری. بله. un meilleur manipulation de volant. یک خوب تسلط بالای اشترنگ. بله. پس همیشه در یاد داشته باشین دوستا کسایی که کد لغو را پاس میکنه و باز در بخش عملی میره همیشه از آن تقاضا میشود که دست خود این قسم بالای اشترنگ بگذارن. Je peux installer mon bébé de cette manière sur un siège homologué. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستا سوال شده آیا با مو چوکی طفل که هستک با این قسم میتونم که در سیت پیش روی طفل خود را انتقال بدم با وجود که ایربگ شما روشن است؟ اینجا میبینید نه؟ آن است. نه خیر.
زمانی که ایربگتون روشن باشه شما نمیتونین که طفل به این قسم در این سیت انتقال بدین. شما داخل موتر هستین فکر کنید. Je bénéficie de la priorité de passage. Réponse A. Je continue à la même allure. Réponse B. Je passe dans la voie de gauche. Réponse C. Je freine. Réponse D. دوستا سوال شده زمانی که شما بالای این سرک رسیدین میبینین این موتر سرخ از طرف راست میخواد که داخل مسیر ما شما شود، ولی چون که شما رسیدین او آهسته شده و یا توقف کرده. پس A. Je bénéficie la priorité de passage. ما مستفید میشم از این حق اولیت که دارم. بله. B. Je continue la même allure. من کام سرعت که دارم دمی باشم. به این کار نداریم ما شما. Je passe dans la voie de gauche. به طرف چپ میرم. دوستا در این میبینین که یک موتر در شیشه تان نزدیک پس شدن است و دوم در نزدیک عقب موترتان است. شما هیچگاه عاجل نمیتونین که از یک مسیر در دیگه مسیر برین. پس دی شفخین ما برک میکنم. معنای ازی است که برک یک جایی نمیکنی که موتر جای در جای توقف بدی، یعنی سرعت تا کم میکنی. پس ببینیم که جوابات درست است. بله. Cette balise indique un obstacle, réponse A, une priorité à droite, réponse B, une intersection, réponse C, un virage dangereux, réponse D. دوستا سوال شده کدام ای پایه سفید که شما میبینین در کمرش یک علامه سرخ زدگی است و یا اشاره سرخ زدگی است و یا رنگ سرخ کردشه. خلاصه A با ما چی نشون میده؟ obstacle یک موانع را؟ نه خیر. B اون priorité à droite یک حق اولیت راست؟ نه خیر. اون intersection یک تقاطع طرف راسته؟ بله. اون ویراژ دانژرو و یا یک گولایی خطرناکه. پس به ما شما یک تقاطع نشان میده. Le véhicule est totalement gelé. Pour améliorer la visibilité à l'avant, j'enclenche le désembuage. Réponse A. Je gratte. Réponse B. À l'arrière, j'enclenche le dégivrage. Oui. Réponse C. Non. Réponse D. موتر ما شما پورا میگه یخ زده به خاطر از اینکه دید خود را صحیح بسازیم و یا صحیح دیده بتوانیم. در مقابل موتر یا در طرف پیشروی موتر چی میکنیم؟ ژانکلاش لدیزوبغاش چی میکنیم؟ امو بخاری شیشه پیشروی روشن میکنیم. بله. ژگرت بعداً از برفاکا استفاده میکنیم. جز بی چی گفته شده؟ الاغیر ژانکلاش دیژیوغاش. با شیشه پشت سر ما و شما هم یک چی داریم، یک امکانات داریم که شیشه را گرم میاره و شیشه اگر یخ زده باشه امو یخش از بین ببره. پس او را ما روشن میکنم و یا نه؟ بله او را هم روشن میکنیم. À 80 km/h, je parcours environ en 1 seconde. 15 mètres, réponse A. 24 mètres, réponse B. 35 mètres, réponse C. 80 کیلومتر پر ساعت در یک ثانیه چقدر ما سفر میکنم؟ چند متر؟ 15 متر، 24 متر، 35 متر. دوستا باز هم خانه ده ها را میگیرین. 8 ضرب 3 24. در هر ثانیه 24 متر فاصله را شما طی میکنین. شما داخل موتر هستین، از یک موتر سبقت کردین و به دومش میرسید. Je roule plus vite que le camion. Oui, réponse A. Non, réponse B. Le conducteur du camion peut me voir.
Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا گفته شده که از کامیون کده ما شما سرعت ما بیشتر است. بله. Le conducteur de camion peut m'avoir. آیا دریور از این کامیون ما را دیده میتواند؟ هرگاه که این شیشه عقب از او به ما معلوم شد پس او ما را هم دیده میتواند. پس این هم ویس. Lors du premier kilomètre, la consommation de carburant augmente d'environ 25%, réponse A, 50%, réponse B. در کیلومتر اول مصرف تیل ما و شما چقدر بالا می رود؟ 25% یا 50%؟ 50% بالا می رود. Mon véhicule est équipé de l'ESP. Je suis sûr d'éviter toute sortie de route. Oui, réponse A. Non, réponse B. موتر ما میگه سیستم ESP داره. ESP چی مطلب؟ Electronic System Electronic Stability Program. دوستای پروگرام است که زمانی که ما شما به جای اشترنگ میزنیم موتر کم تو از کنترل میبره باز میتونه کم کمک شوه همراه شما. پس حالا میگه je suis sûr d'éviter طول سوختی دیگو. من مطمئن هستم که از همه سوختی اینجا مطلبش این نیست که برآمدن، یعنی هر چیزی که باشه در سرک یا هر مشکلی که باشه از کل از این ما را نجات بده؟ نه خیر. La visibilité est réduite. J'allume les feux de position seuls, réponse A. Les feux de croisement, réponse B. Je peux rouler sans feu, réponse C. دوستا سوال 26 می است که ساحه دید ضعیف شده. میگه ما روشن میکنم A. لفود پوزیشن سل گروپ های پوزیشنه. دوستا گروپ های پوزیشن باز هم گروپ های است که خاص ما و شما در زبان خود کدام خاص نام نداریم برش. فقط همه گفته میتونم که بعضی اوقات همیشه در بعضی موترها روشن میباشه، بعضی ها در بالای تایرها در موترهای سابقه بود، البته در موترهای نو نیست. خب در قسمت جزء دوم جواب گفته شده بی لفود خوازما گروپ های دیم. سی je peux rouler sans feu. من میتونم که بدون گروپ هم سفر کنم. پس هر زمانی که شام می باشه شما میتونید که از گروپ های خوازما استفاده کنید. Je suis obligé de tourner à gauche, réponse A. Seuls les bus sont obligés de tourner à gauche, réponse B. Les bus peuvent tourner à droite, réponse C. دوستا اشاره دست چپ میبینیم. سرک یک طرف است که ما و شما روان هستیم و این اشاره به ما و شما زده شده. پس چی میکنیم؟ Je suis obligé de tourner à gauche. من مجبور هستم که به چپ دور بخورم. بله. B. Seuls les bus sont obligés de tourner à gauche. فقط بس مجبور است که به چپ دور بخوره. C. Le bus pouvant tourner à droite. بس میتونه که به طرف راست دور بخوره. به خاطر از اینکه شما بهتر اشاره رو ببینین یک بر شما بزرگ میسازم. ببینین در اینجا زیرش چی نوشته است؟ سواف بوس. مطلب این است که همگی به طرف چپ دور میخوره بجز از کی؟ بجز از بوس. پس جواب سی هم درست است. هر زمانی که شما امتحان میتین این قسم اشاره که آدم رویتون میایه برای از اینکه صحیح تحلیل کنین عکس بزرگ کنین خوب صحیح که مطمئن شدین جوابا را انتخاب کنین. J'entre dans une zone de rencontre. Oui, réponse A. Non, réponse B. Il est possible de circuler à plus de 20 km/h. Oui, réponse C. Non, réponse D. دوستا همیشه براتون در درسای گذشتم گفتیم زمانی که یک تابلو چارکنجه می باشد او چی نشان میده؟ یک زون نشان میده. پس این یک زون رکوند است. مطلبی است که با همگی شما مواجه هستید. بایسکلران، موتروان، پیاده رو و سرعت موتر باید چند لیمیت شده باشه؟ 20.
پس این یک ساحه چی است؟ ساحه rencontre است. Il est possible de circuler plus de 20 km/h. امکان داره که از 20 کیلومتر بیشتر سرعت دهیم؟ نه خیر. اگر شما سرعتتان از 20 کیلومتر اضافه میشه امکان داره که شما یک جریمه و یا retrait point هم دریافت کنید. Téléphoner en conduisant avec le téléphone tenu en main est passible d'un retrait de 1 point, réponse A. 2 points, réponse B. 3 points, réponse C. 6 points, réponse D. دوستان تلفن کردن و یا تلفن در دست داشتن در زمان دریوری امکان دارد که چی چیزا را به شما مواجه کند؟ A 1 point، B 2 points، C 3 points، D 6 points. از شما 3 پوینت گرفته میشه و 135 یورو جریمه داره. جریمهش اینجا به شما گفته شده 135 یورو. La distance de sécurité à l'avant est suffisante. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je ralentis. Réponse C. Je dépasse. Réponse D. دوستا سوالی است که اینگه فاصله امنیتی ما با موتر مقابل درست است و یا خیر؟ A درست است، B نیست، C je ralentis، D je dépasse. دوستا ساحه امنیتی ما کم است و سرعت کم میکنه. Les voyants correspondant au feu de brouillard sont orange, réponse A, vert, réponse B. Mon véhicule doit obligatoirement être équipé d'un feu de brouillard. À l'avant, réponse C. À l'arrière, réponse D. دوستا اشاره که مربوط فود بوغیاغ می شود در سویچ بورد ما چه رنگ داره؟ نارنجی است و یا سبز؟ بوغیاغ خب بهتر میفهمین که چی را میگه؟ غبار را میگه. پس این امکان داره که هم نارنجی باشه و هم سبز باشه. Mon véhicule doit obligatoirement être équipé de feux de brouillard. موتر من اجباری است که یک گروپ داشته باشه. در کجا؟ در پشت موتر و یا در پیشروی موتر؟ در پشت موتر یک چیز لازمی است که باید در گروپ داشته باشه. Je m'arrête obligatoirement. Réponse A. Je garde le pied devant le frein. Réponse B. Je contrôle avec attention à gauche. Oui. Réponse C. Non. Réponse D. دوستا این مثلث سرچپه رو میبینین؟ این به معنای ازی است که شما هر چاره‌ای که میرسین بسیار با توجه داخل چاره‌ای میشین و مجبور نیستین که توقف کنین. اگر سرک خالی باشه و اگر سرک خالی نباشه 100% توقف میکنین. پس جواب داده شده je m'arrête obligatoirement. من اجباری است که توقف کنم؟ نه خیر. je garde les pieds devant le frein. من باید پای خود در عقب و یا در پیشروی بریک ببرم. بله. je contrôle avec l'attention à gauche. با توجه زیاد طرف چپ خود چی میکنم؟ کنترل میکنم. La situation présente. Aucun risque. Réponse A. Des risques. Réponse B. Je place mon pied devant le frein. Oui. Réponse C. Non. Réponse D. این حالت با ما و شما خطر را مواجه می سازد؟ A. هیچ خطر نیست. B. خطر است. بله خطر است. امکان داره از این موتر کستا شود و امکان داره هر حالت امکانش است. Je place mon pied devant le frein. ما پای خود در مقابل بریک میگذارم. بله امکان داره که چیز شود عاجلتر شما موتر خود توقف میکنید. Une alcoolémie de 0,50 g par litre de sang multiplie le risque d'accident mortel par 10, réponse A, 5, réponse B, 2, réponse C.
مقدار شراب یا مقدار نشه 0.50 گرم بر لیتر در خون شما خطر مرگ را چند برابر می سازد؟ 10 برابر، 5 برابر و یا 2 برابر؟ 2 برابر می سازد. اینجا به شما معلومات بیشترش داده شده. کسایی که شایقینش هست میتونه که پورا بخونه، ویدیو را پاس کنین و پورا معلومات را به دست بیارید. Au démarrage, le moteur consomme plus qu'en circulation, réponse A, moins qu'en circulation, réponse B. با روشن کردن موتر مصرف میکند. A. پلوس که آن سرکولیسیون، زیادتر از این که میگرده، مو که آن سرکولیسیون، و یا کم تیل مصرف میکنه از این که میگرده. مطلب این است که اگر موتر بگرده روشن باشه زیاد تیل مصرف میکنه، و یا اگر موتر را روشن کنیم و جای به جای استاده باشه. زمانی که موتر را روشن میکنین و جای به جای استاده می باشه تیل زیاد مصرف میکنه. Je perds 3 points pendant la période probatoire. Le stage de sensibilisation à la sécurité routière est facultatif, réponse A, obligatoire, réponse B. Permet d'obtenir mes points supplémentaires attribués chaque année, réponse C. Le remboursement de l'amende, réponse D. دوستا زمان پریود پابختوار این زمان را میگه که شما پغمه کندویتان میگیرین و 2 سال تحت زمینی شرایط قرار میگیرین. زمانی که در این مدت 3 پوینت از دست بدین، ستاژ امنیتی سرک ها میگیرنش و یا ستاژ سکیوریتی ترافیکی بگیرنش. میگه ای فاکولتاتیو است، آپشنال است، یعنی به معنای عزیز که دلخواست. بی ابلیگاتوار و یا اجباری است. دوستا ای اجباری است. ستاژ است برای 2 روز شما میگیرین و ای اجباری میباشه. پغمه دی آبتنی به شما اجازه میدهد که بعد از بیارین. چی را بعد از بیارین؟ میپوا سپلمنتر اتقوی شکنی کدام پوینت ها را که هر سال بر شما داده میشه او را برتان میته، یا لغنبخص ما دیاموند و یا کدام جریمه نقدی را که شما پرداخت کردین همون پول پس برتان بده. پس جواب بی و دی درست است. Je fais une pause sur l'autoroute. J'ai pris toutes les précautions avant de quitter le véhicule. Oui, réponse A. Non, réponse B. دوستا بالای شهرها هستین یعنی اتوقود و پوز میکنین، تفریح کردین. قبل از اینکه موتر خودتون رو رها کنین با معذرت، شما باید میگه چی تدابیر رو بگیرید. تدابیر مطلبشون این است که اگر شما تلفنتون بالای سویچ بورد باشه، آینکتون باشه، کدام چیز قیمتیتون باشه و یا بالای سیت باشه، در صورت امکان کسی امکان داره شیشه تان میده کنه و او را با خود ببره. پس جواب باید وی شونه. خود چون که سیستم از یا این قسم قبول نمیکنه نو میگیرش، پس ما و شما همیره نو میگیریم. اگر در اصل باید جواب از وی میبود. معلومات بیشتر شما میتونین که در این قسمت راست درباره ازی بخونید. Il commence à pleuvoir. Je ralentis. Oui. Réponse A. Non. Réponse B. باران شروع شده. من سرعت کم میکنم و یا خیر؟ بله. هرگاه که باران شروع میشه و یا باران میباشه شما سرعت آخری که هست به او سرعت نمیرین. 10 درجه و یا 10 درجه از امو سرعت کرده کمتر میرین. مثلا اگر 110 باشه به 100 برین، اگر 100 باشه به 90 برین. به این قسم. Les feux de route ont une portée minimale de 50 mètres. Réponse A. 100 mètres. Réponse B.
چراغ فول ما و شما سکوپش چی اندازه است؟ سکوپ مطلبی است که با چی اندازه دور می رود. یا ما شما رنج در ریاضی خواندین، رنج میگش نه، یک چیز با چی اندازه دور می رود. پس منیمل یعنی کم از کم 100 متر می رود. Je ne sais pas quelle direction je dois suivre. Je reste sur la voie de droite, réponse A. Ou je me place sur la voie de gauche, réponse B. دوستا شما بالا یک چهارراهی رسیدین ولی نابلد هستین. پس چی میکنین؟ A. Je reste sur la voie de droite. با قسمت راست از سرک میمانین خدا. او je me place sur la voie de gauche و یا به طرف چپش. دوستا اما قاعده راست بر چپ هم به شما میگه که همیشه از قسمت راست جاده استفاده کنین. پس اینجا شما از قسمت راست جاده استفاده میکنین، امکان داره که در سوختی اول یا در سرک اول دور بخورین یا در دوم یا در سومش، تا که از طریق جی پی اس مطمئن میشین. مطلبی است که شما از طرف راست جاده استفاده کنین. جواب ما درست است. پس دوستای گرانقدر، این آخر سریس ما بود. اگر کدام غلطی، کدام مشکل در چیز برخوردین یا ما چیز غلطی کردیم، ما اینجا از شما یاد میگیریم. لطفاً در کامنت همراه ما شریک بسازین. به خدا مهربان میسپارمتان. خدا حافظ.